جنگنده J-35 یک هواپیمای پنهانکار نسل پنجم چینیه که با طراحی مشابه F-35 به طور مخصوص برای استفاده نیروی هوایی و نیروی دریایی چین ساخته شده. جنگنده J-35 ویژگی‌هایی چون سیستم هدفگیری الکترواپتیکی، سنسورهای پیشرفته و توانایی عملیات در ناوهای هواپیمابر رو داره. با توجه به توانایی‌های پنهانکاری و هزینه‌های پایین‌تر نسبت به مدل‌های مشابه غربی، J-35 گزینه مناسب‌تریه. توی این ویدیو می‌خوایم تفاوت‌های جنگنده J-35 چین و F-35 آمریکا رو داشته باشیم. ممنونم که مثل همیشه تا انتهای برنامه با من همراه هستید و با لایک و کامنتاتون به ما انرژی میدید. چین به طور رسمی جنگنده J-35A رو معرفی کرده. جنگنده‌ای که مدت‌ها در حال توسعه بود، اما تنها در تصاویری غیر رسمی و با کیفیت پایین دیده میشد. طراحی اصلی این هواپیما بیشتر برای صادرات و همچنین استفاده روی ناوهای هواپیمابر نیروی دریایی ارتش چین در حال توسعه بوده. نمای 3/4 جلو از جنگنده که در حال حرکت جزئیات جدیدی رو نشون میده و ویژگی هایی که پیشتر پنهانتر بودن رو روشن‌تر میکنه. این تصویر مقایسه این مفید بین نسخه رونمایی شده جنگنده J-35 و نسخه اولیه J-35. بسیار از شباهت‌ها بین جنگنده‌های J-35 و F-35 آمریکا باعث ایجاد ادعاهایی مبنی بر اینکه چین از مدل آمریکایی کپی کرده یا دست کم از داده‌های دزدیده شده برای توسعه این هواپیما استفاده کرده به گوش برسه. با این حال اگرچه چین داده‌های طبقه بندی شده ای از برنامه‌های نظامی غربی به ویژه F-35 به دست آورده، این به معنی کپی برداری از F-35 نیست. در واقع چین نمیتونه F-35 رو کپی کنه، چون که این جنگنده یکی از پیچیده ترین ماشین های جهانه. تفاوت جنگنده J-35 و F-35. تفاوت های چشمگیری وجود داره. موتورهای دوقلوی J-35 در مقایسه با موتور تک توربوفان بزرگ F-35 قابل مشاهده است، در حالی که F-35 از ابتدا برای پشتیبانی از نسخه فرود عمودی و برخاست کوتاه طراحی شده بود. این نیاز در طراحی چینی ها وجود نداره. بسیاری از عناصر طراحی از F-35 الهام گرفته شده، از جمله ورودی های DSI، کابین شیشه‌ای و پیکربندی اصلی. حتی نامگذاری رسمی اون این واقعیت رو پنهان نمی‌کنه. اما در کل طراحی چینی باریکتر و ظریف‌تر از F-35. این بیشتر به دلیل نبود نیاز نسخه فرود عمودیه، اما همچنان پرسش‌های درباره ظرفیت سوخت داخلی و برد اون مطرح میشه. مهمتر از هر چیز تنها شبیه بودن ظاهر یک جنگنده به این معنی نیست که عملکرد اون مشابه باشه. این به ویژه در مورد اجزای داخلی و زیر پوسته هواپیما صدق میکنه. اولین نمونه J-35 در اکتبر 2012 پرواز کرد. J-35A نیز اولین نمایش عمومی خود رو در نمایشگاه هوایی چین و در سال 2014 ظاهر شد. در واقع اولین نمونه از J-35 J-31 نام داشت، ولی به نظر می رسید که کار روی نسخه زمینی J-31 کاهش یافته که نشون دهنده نبود علاقه رسمی به اون بوده. بعد مدتی طراحی به طور قابل توجهی برای عملیات روی ناو هواپیمابر تغییر کرد و به نسخه J-35 تبدیل شد. در حالی که پیش از این برنامه‌های رسمی پاکستان برای خرید نسخه زمینی این جنگنده اعلام شده بود، انتشار جدیدترین عکس از J-35A تایید کرد که نیروی هوایی ارتش آزادی بخش خلق چین نیز به خرید این جنگنده علاقه‌منده که خود یک پیشرفت مهم به شمار میره. اون چه که هنوز نمیدونیم اینه که طرح‌های نیروی هوایی چین برای J-35A تا چه اندازه پیشرفت است. اما جنگنده‌ای که به طور عمومی نمایش داده شده نشان نیروی هوایی روی دماغه
رنگبندی خاکی کلی مشابه با طرح نیروی هوایی و علامت‌های روی بالشه داره که سالگرد 75 سالگی خدمت رو گرامی می‌داره. در مقایسه با نسخه روی ناو J35، بالچه‌های J35A طراحی متفاوتی دارن و همچنین بزرگتر هستن. در مورد J35 نیروی دریایی چین، این هواپیما به وضوح برای تجهیز ناوگان کشتی‌های هواپیمابر در حال رشد این نیرو طراحی شده. جنگنده J35 به طور ویژه برای ناو جدید فوجیان با سیستم پرتابگر الکترومغناطیسی طراحی شده است. اما شواهدی وجود داره که نشون میده این جنگنده در آینده روی ناوهای قدیمی‌تر چین مثل شنیانگ که از رمپ‌های پرتاب شیبدار استفاده می‌کنن نیز به کار خواهد رفت. مدرنیزاسیون اخیر نیروی هوایی چین با J20 به همراه جنگنده چند منظوره J16 و جنگنده سبکتر و بومی چنگدو J10 برنامه‌ریزی شده. با توجه به اینکه J10 به انتهای پتانسیل توسعه‌ای خود رسیده و مدل‌های اولیه اون قدیمی شدن، J35A میتونه جایگزین مناسبی برای بخش میان وزن نیروی هوایی چین باشه. J35A همچنین از نظر هزینه نسبت به J20 ارزان‌تره، هم در خرید و هم در عملیات، به طوری که میشه گفت اون رو در تعداد بیشتری مستقر کرد تا میزان توده رزمی رو افزایش داد، چیزی که با جنگنده بزرگتر J20 امکان پذیر نیست. چین به طور رسمی جنگنده J35A رو معرفی کرده، جنگنده‌ای که مدت‌ها در حال توسعه بود اما تنها در تصاویری غیر رسمی و با کیفیت پایین دیده میشد. طراحی اصلی این هواپیما بیشتر برای صادرات و همچنین استفاده روی ناوهای هواپیمابر نیروی دریایی ارتش چین در حال توسعه بوده. نمای 3/4 جلو از جنگنده که در حال حرکت جزئیات جدیدی رو نشون میده و ویژگی هایی که پیشتر پنهانتر بودن رو روشن‌تر میکنه. این تصویر مقایسه مفید بین نسخه رونمایی شده جنگنده J35 و نسخه اولیه J35. بسیار از شباهت‌ها بین جنگنده‌های J35 و F-35 آمریکا باعث ایجاد ادعاهایی مبنی بر اینکه چین از مدل آمریکایی کپی کرده یا دست کم از داده‌های دزدیده شده برای توسعه این هواپیما استفاده کرده به گوش برسه. ممنونم که تا انتهای برنامه همراه من بودید. اسم موقعتش خوب.